من امشب تا سپیده تا فروغ روشن خورشید بیدارم و برگابرگ پوسیده کتاب کهنه تاریخ قومم را که هر برگش پر از نام بزرگانی اهورایی است میخوانم. زمانی مام میهن سرافرازانه میخندید، زمانی خون پاکی بی که با بیداد آمیزد در رگ ما آریایی زادگان چون چشمه‌ای زاینده می جوشید و گاهی سر به جیب شرم ساری فرو برد و گراهی هیچ می رفتید. رهنمامان را خود گم کرده پامان خسته تاون پوش، چه اقوامی که زادند و دو روزی اسب پی کردند و پاشیدند، چه خاقانها و قیصرها که آنک قعر گورستان مرگندود خوابیدند، چه فرعونها که روزی تاج بر سر در نشانیدند و آخر سر به پای موران گور ساییدند. ولی ایران چنان ستواری خوبی، چنان سرسختی سنگی، چنان بیمرگی هرمز استاده است. سکندر گرچه بر ما تاب و گرچه کنگره کاخ سلوکی را به روی استخوان‌های برادرهای ما می‌ساخت، ولی من قامتم نشکست، سراپا ماندم اما سوگوار کورش فرمند و روزان شکوه پارس. ز پا نفتادم اما جامه مشکین به بر کردم به سوی تخت جمشیدی که سربازان مقدونی میان شعله‌های رشک و حسد از تخت تا درگاه سوزاندند. پس از قرنی ز زیر ضربه های شلاق فرزندان اسکندر که دیگر خیش را فرمان روای بیچون و چرای چارگوش این خاک می دیدند کسی برخاست. اشک آمد. خدایان المپایا چنین روزی به خواب خیش می دیدند که از کوه پایه البرز سواری بانک بردارد. منم مشکان سروش بازجست سولت ایران و پیغام شکست شوکت یونان. اشک آمد سیه جامه ز تنهامان برون کرد و به جایش جوشن جنگی به برمان کرد. اشک آمد که مام میهن دگرباره اشک نفشاند. اشک آمد که اسکندر بداند قوم ایرانی به سان ققنوس آذرپر خیزنده از خاکستر خویش است. به یمن تیغ تیز و تیر تندوز سواران اشک و تیرداد دوباره مهر آزادی سپهر میهنم را نورباران کرد. پس از آن پور ساسان اردشیر بابک موبد ز جا برخاست. کتاب کهنه تاریخ قومم نام فرزندان ساسان را چو مروارید غلطان تا همیشه پاس خواهد داشت. به فرزندان ساسان در پی جنگاوران پارت ایران را شکوهی در خور افسانه بخشیده. تمام هندسه در کار اهرام ثلاثه مصر، تمام هیبت دیوار دور چین، تمام شوکت کاخ سزار روم به دیده من به یک خشت بلند طاق کسری نیست. تمام بردبانان یمانی هم که گردآیند، اگر ابریشم چین همه در پایشان ریزند، وگر رنگ از کمان رنگی رنگین کمان گیرند، اگر فرشی که میبافند زر تار و زرپودش، به دیده من نمی ارزد به یک گلبرگ بهشتی گونه فرش بهارستان. به جم سوگند به آژنگ نشان از رنجگونه مادر میهن، به استا و به زند و هرچه ورجاوند، به الوند و دماوند و دنا سوگند که من در جام جم دیدم دوباره کوروش فرمند می آید و سرود مهربانی را با آواز بلند خیش می خواند. من اینک با تو هم های کاوه کجایی ها؟ کدامین دام این دنیا تو را در دام خود کرده؟ کدامین سوی این تاریکی مطلق تو را خواب خوشی در خود فرو برده؟ گمانم ترک و تازی های سربازان اهریمن تو را هرگز نیازرده است. بیا کاوه که مام میهنت دیریست بیمار است. بیا کاوه سیاوش سوزدن در آتش نیرنگ. بیا کاوه که زنجیر عدالت گستر نوشیروان کنون صد تکه و پاره است. بیا کاوه که بیاور شه خوارزم میان موج و سند سرگشته است.
فریدون رایتی خواهد که نومیدی ز سربازان بتاراند. همان در زیر پا مانده درفشی را که تنها کاوه باید راست گردد.